أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأولين أشرف السفراء المقربين مولانا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وآله طيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. اللهم عجل لوليك الفرج وارزقنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيره. وقال الله الحكيم في كتابه الكريم: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. سلام و درود و تحیت تقدیم می‌دارم خدمت شما مهمانان خوب خداوند در این ظهر جمعه متبرکه که یقینا طبق فرمایشات حضرات معصومین علیهم السلام نماز جمعه حج فقرا هست. صحبت‌های خوبی شنیدیم از طلبه جوان و فعال و لازم هست در این عرصه و زمان به قرآن پرداخته شود و با استفاده از قرآن الگوبرداری بشود و برای انسان معاصر در وضعیت فعلی و زمانه فعلی راهکار برای نجات و زندگانی سعادتمندانه پیشنهاد و در نظر گرفته بشود. یکی از مسائلی که در جوامع مهم است، خصوصا در جوامع اسلامی، خصوصا در میان مؤمنان و در آموزه‌های دینی و در قرآن و فرمایشات حضرات ائمه معصومین علیهم السلام خیلی سفارش شده و تاکید شده و گاهی در جوامع امروزی مسلمانان و مؤمنان کمتر بهش توجه می شود. مسئله اصلاح ذات البین هست. اصلاح ذات البین یعنی اینه که وقتی میان دو انسان و یا میان دو انسان مؤمن مسئله پیش می آید، اختلاف نظری پیش می آید، دیگر مؤمنان و دیگر مسلمانان وظیفه‌شان چیه؟ تکلیفشان چیه؟ چه وظیفه دارن؟ چه کار باید بکنن؟ تفاوت باشن یا اینی که وظیفه در این زمینه و دوششان هست. گاهی از روابط انسانی مؤمنانه و یا اسلامی فراتر می رود. بس میان کشورها مطرح می شود، میان کشورهای اسلامی مطرح می شود، میان اقوام مطرح می شود، میان طایفه ها مطرح می شود. در تمام ابعاد این مسئله جزء مسائل مهم و کاربردی هست. ما باید در همه مسائل به قرآن مراجعه بکنیم و قرآن همه راهکارها را بیان کرده. قرآن کریم می‌فرماید: فاتقوا الله واصلحوا ذات بینکم. فرماید تقوای الهی پیشه کنید و اصلاح بین خودتان به وجود بیاورید. وقتی تعارض پیش می‌آید، تفاوت فکری پیش می‌آید، مسئله اختلاف نظری پیش می‌آید، بیاییم اصلاح بکنیم، بیاییم وساطت بکنیم، بیاییم پا پیش بگذاریم و برای ایجاد محبت میان انسان‌ها و میان مؤمنان اقدام بکنیم. در آیه شریفه دیگر می‌فرماید: ولا تجعلوا الله عرضة لإيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بین الناس والله سمیع علیم. گاهی ببینیم انسان‌ها با هم قسم می‌خورن، به خدا قسم می‌خورن، به نام حضرت باری تعالی قسم یاد می‌کنن، به نام‌ها و اسامی مقدس قسم یاد می‌کنن. آموزه‌های فرهنگی می‌فرمایند که آموزه‌های دینی تاکید می‌کنند که انسان‌ها نباید
زود قسم بخورن، نباید ارزش ها را بهش کم توجهی بکنن و هر چیزی قسم نخورید. در قرآن وقتی میبینید قسم هایی که خداوند متعال یاد کرده به چیزهای ساده قسم نخورده، و تین و زیتون و طور و نهار و لیل. وقتی شما بیایید این کلمات و این اشیا و این چیزهایی که خدا بهش قسم یاد کرده مطالعه بکنی، باید سالها درس بخونی، روزها باید به پای درس بنشینی تا بفهمی که حقیقت اینها چیه، چگونه خورشید طلوع میکنه، چگونه شب به وجود میآید، خورشید غروب میکنه، فضا تاریک میشود. میخوای از لحاظ علمی درک بکنی، باید کتاب‌ها مطالعه بکنی. در آموزه‌های دینی قسم خوردن هم همینطور است. می‌فرماید خدا را در معرض سوگندهای خود قرار ندهید و برای اینکه نیکی کنید و تقوا پیشه سازید، و بعد می‌فرماید و در میان مردم اصلاح به وجود بیاورید، اصلاح ذات البین انجام بدید. در جای دیگری هست که آمده است می‌فرماید لا خیر فی کثیر من نجواهم الا من امر بصدقة او معروف او اصلاح بین الناس. این مسئله خیلی مسئله مهمیه، اما باید این را اشاره بکنم که در جامعه اسلامی امروز مغفول مانده. بسیاری از مؤمنان هم به اهمیت این مسئله کم توجه شدند. گاهی گفتنها و بیانها، گاهی تاکیدها تاثیر میکنه که فضایل این مسئله و این مسئله ارزشی چقدر بالا هست. ما انسانیم، الانسان فی معرض النسیان. وقتی به ما تذکر داده نشود، وقتی گفته نشود، فراموش میکنیم. اصلاح ذات البین میفرماید که در چند جا اصحاب پیامبر رحمت الله العالمین جواز داشتن برن در محضر پیامبر رحمت الله العالمین حضور پیدا بکنن و بعضی از مسائل رو مطرح بکنن. در اوایل صدر اسلام که همیشه می‌آمدن اطراف پیامبر رحمت الله العالمین حلقه می‌زدن، هر کدوم میگن من سوالی دارم، مسئله‌ای دارم، من مشکلی دارم. آیات قرآن نازل شد نه، پیامبر این همه وقت ندارن، مسائل حکومتی، مسائل وحی، مسائل اداری، مسائل امت. فرمود که وقتی می‌آیید به پیامبر مسئله عرضه میکنید، سوال رو میپرسید، همه این مسائل رو نپرسید، اون مهمترین ها رو بپرسید، اون مهمترین ها رو بپرسید. و بعد میفرماید لا خیر فی کثیر من نجواهم الا من امر بصدقة، مگر به خاطر صدقه باشه، مگر اینکه به خاطر اینکه فقیر کمک بشود، مگر اینکه کار خیری بشود، مگر اینکه در جای آبادی به وجود بیاید، امر صدقه باشد، امر دستگیری از فقرا باشد، امر اصلاح جامعه باشد، امر ایجاد آبادی و رفاه برای مردم و ملت باشد. و دوم می‌فرماید او معروف، یعنی که کسی را اصلاح بکنید، کسی را برای خیر دلالت بکنید. یک انسانی که در مسیر درست قدم بر نمی‌دارد در مسیر درست راهنمایی بکنید، معروف بکنید. و بعد مسئله سومی که در این آیه شریفه بیان می‌کند می‌فرماید او اصلاح بین الناس، مگر اینکه اصلاح بین مردم باشه. ببینید دو تا انسان با هم قهرن، دو تا انسان با هم حرف نمیزنن، رابطه‌شون برفیه به اصطلاح، و یا دو تا جمعیت و یا دو تا مهنه و یا دو تا گروه روابطشون با هم خوب نیستن. می‌فرماید در این مسئله میشه با پیامبر حضور پیدا کرد خدمتشان و عرض کرد و صحبت کرد، چون مسئله مهمی هست. قرآن می‌فرماید در این سه مورد جواز داشتن اصحاب برن خدمت پیامبر رحمت الله العالمین حضور به هم برسانند. با توجه به اهمیت این مسئله، روش‌هایی برای اصلاح ذات البین وجود داره. قرآن راهکار تعیین کرده، با چه روش، با چه راهکار و کدام بخش‌ها را شامل می‌شود این نزاع. یکی از بخش‌هایی که مهم است نزاع‌های قومی و توده‌ای است. قانون سوزه. اون شاعر شعری داره میگه شب‌های هجر را گذراندیم و زنده‌ایم، ما را به سرجانی خود هنگمان نبود. گاهی بعضی‌ها دعا می‌کنن میگن ما به گذشته برنگردیم. گذشته‌های این سرزمین گذشته‌های خوبی نبوده، بی‌انصافی‌ها زیاد بوده. مؤمنان با سختی‌های طاقت فرسای دست و پنجه نرم کردن.
انسان‌های پاکی هم بودن، انسان‌های مومنی هم بودن، مردان دلیری هم بودن، اما ورود در این عرصه در گذشته‌ها به نفع نیست. اما می‌فرماید گاهی دو نهله و دو طایفه و دو قوم بین هم به دعوا می‌اندازند، به دعوا می‌افتند. قرآن می‌فرماید و ان طائفتان من المؤمنین اقتتلوا فاصلحوا بینهما. وقتی می‌بینید دو تا طایفه، دو قوم یا دو جمعیت خلاصه عرض کنم یا اهالی دو مسجد بین هم نزاع میکنن، می‌فرماید فاصلحوا بینهما. وظیفه هر انسان مؤمن است که قدم بردارد، اقدام بکند. اگر بینی و نابینا و چاق است، اگر خاموش بنشینی گناه است، باید اقدام بکنی. فاصلحوا بینهما، بین اینها باید اصلاح به وجود بیاید. در آیت شریف دیگر می‌فرماید که فاصلحوا بینهما بالعدل واقسطوا ان الله یحب المقسطین. تکلیف اونهایی که در این قسمت میآیند، قدم برمی‌دارند، می‌خواهند اصلاح ذات البین به وجود بیاورند، تکلیف اینها رو بیان می‌کنند. در این مسئله بی‌انصافی نکنید، در این مسئله عدالت و قسط و انصاف را فراموش نکنید و خدا رو مد نظر داشته باشید. فاصلحوا بینهما بالعدل، بین اون دو تا طایفه‌ای که اختلاف به وجود می‌آید، تفاوت نظر به وجود می‌آید و رابطه‌شان نامنظم می‌شود و برقی می‌شود، بین اینها اصلاح به وجود بیاورد. فاصلحوا بینهما. و این نسخه‌هایی که در هیچ جا نمی‌شود پیدا کرد، و این نسخه‌هایی که امروز مثل نسخه‌های دکتر و مثل نسخه‌های درمان در جامعه امروزی ما نیاز است و در جامعه امروزی ما راهگشا است. دوم، نزاع خانواده ها است. عزیزان، همه انسان ها در خانواده ها بزرگ می شوند و خانواده است که آینده یک جامعه را تغییر می دهد و خانواده است که جامعه به طرف صعود و ترقی قدم برمی دارد و همچنین خانواده است که یک جامعه را به طرف سقوط و به طرف افتادن در منجلاب و بدبختی ها سقوط می دهد. خانواده خیلی مهم است. گاهی نزاع در خانواده است، گاهی نزاع بین زن و شوهر است، گاهی نزاع بین اعضای یک فامیل هست. میگه در این مورد نیز اصلاح ذات البین باید کرد، باید ایجاد محبت کرد. قرآن در این زمینه خیلی زیبا فرموده است، میفرماید و این امرأة خافت من بعلها نشوزا او اعراضا فلا جناح علیهما ان یصلحا بینهما صلحا. فرماید وقتی بین زن و شوهر اختلافی به وجود میآید، گاهی ممکن یک طرف بیاید بگه من دیگر با این خانم یا با این آقا زندگی نمی‌کنم. می‌فرماید دیگر انسان‌ها، دیگر فامیل، دیگر خویش‌ها و وابستگان مسئولیت دارند اصلاح ذات البین بکنند، بروند اینها را آشتی بدهند، بروند وساطت بکنند، بروند نقش و وظیفه ایمانی و انسانی خودشون را ایفا بکنند. در ادامه این آیه شریفه یک جمله‌ای داره که خیلی زیبا هست، می‌فرماید والصلح خیر. صلح به ایجاد محبت بین انسان‌ها خیر هست و سعادت است و خانواده ها را زنده نگه می‌دارد و خانواده ها را پویا نگه می‌دارد. در آیه دیگری آمده است می‌فرماید و ان خفتم شقاق بینهما فابعثوا حکما من اهله. خانواده خیلی مهم است. اگر ساعت‌ها در رابطه با خانواده در مساجد ما، در منابر ما، در برنامه‌های ما سخن گفته شود، باز هم کم است، چون خانواده ها بیشتر زمینه رشد و شکوفایی جوامع را فراهم می‌کنند. خانواده هاست که فرزندان باکر رو تحویل جامعه می‌دهند. خانواده هاست که آینده یک ملت و مردم را تضمین می‌کنند. می‌فرماید وقتی اختلاف بین خانواده پیش آمد، تویی که وابستگی به خانواده داری، فامیل هستی، نباید بی‌تفاوت باشی. بروی به عنوان یک حکم تعیین بشوی و بروی صلح به وجود بیاورد. و بروی میان این زن و مرد آشتی به وجود بیاورید. می‌فرماید فابعثوا حکما من اهله و حکما من اهلها. می‌فرماید یک حکم از طرف شوهر باشه، یک حکم از طرف خانم باشه
و بیاین به این نزاع و اختلاف را حل بکنن، توافق به وجود بیاورن و اصلاح ذات بین بکنن. نکته بعدی که در رابطه با انواع نزاع‌ها و راهکارها مطرح است، نزاع بین دو مؤمن است. نزاع بین دو مؤمن بیش از دیگر ابعاد نزاع‌ها شکننده است. وقتی دو تا انسان مؤمن درد مشترک داره، منافع مشترک داره، ایمان مشترک داره، باور به اعتقاد مشترک داره، اما به خاطر یک مسئله جزئی با هم قهر میشوند. تکلیف دیگر مؤمنان چیه؟ در اینجا آیات متعددی وجود دارد که من گذرا عرض میکنم. آیت قرآن هست که میفرماید انما المؤمنون اخوه، میفرماید برادران، میفرماید مؤمنان برادران همدیگرند. و فصلحوا بین اخویکم، خیلی زیبا هست، میفرماید بین دو تا برادر مؤمن صلح بکن. وقتی میبینی با هم قهرن، وقتی میبینی از همدیگر چیزی در دل دارن و نارضایتی دارن، تو نباید بی‌تفاوت باشی، تو نباید خاموش باشی، تو نباید خودت رو بی‌طرف بگیری و باید اصلاح بکنی. اینجا علما اصول دارن، اونایی که اهل ادبیات عرب هستن اصول دارن. اینجا کلمه امر هست، میفرماید فصلحوا بین اخویکم، صلح کن، وظیفه داری، دستور قرآن هست، فصلحوا بین اخویکم. و در این آیه می‌فرماید واتقوا الله لعلکم ترحمون. این مسئله اونقدر مهمه، شما دقت بفرمایید در قرآن اغلب آیاتی که مهمه، اغلب آیاتی که به عنوان هشدار برای مؤمنان مطرح می‌شوند، در ادامه این آیه یا در اول این آیه بحث تقوا مطرح می‌شود. بحث تقوا به میان می‌آید. می‌فرماید واتقوا الله لعلکم ترحمون، تقوای الهی پیشه کنید تا اینکه خدا به شما رحم بکند. در ادامه روایتی هست که نقل شده، خیلی زیبا هست، منقول از پیامبر رحمت للعالمین هست. میفرماید الا اخبرکم بافضل من درجه الصیام و الصلاه و الصدقه. ببینید خیلی ها نماز میخوانن، نماز مستحبی میخوانن، خیلی فضیلت داره. اونهایی که اهل نماز شب و اهل تهجدن، اونها نورها و خیر و برکت دیار و منطقه و منازل هستند. اونهایی که نماز میخوانن و صدقه، اونهایی که اهل صدقه هستند، اهل انفاق هستند، اهل خیر هستند. میفرماید که آیا خبر بدهم شما را به مسئله‌ای که فضیلت دارد بر تمام نمازها و بر تمام صدقه ها و بر تمام روزه ها؟ یک انسانی در هوای گرم روزی مستحبی میگیره، یک انسانی آخر شب بلند میشه و نماز مستحبی میکنه، تهجد شب میکنه، و یک انسانی کار خودش رو رها میکنه، میره و صدقه میگیره و دست فقیر میگیره و برای آبادی محل کار میکنه، پول میسازه، مسجد به کمک میکنه، اینها میشود صدقه. میفرماید آیا به شما خبر بدهم به چیزی که از روزه گرفتن، از نماز خواندن و از صدقه دادن کرده فضیلتش بالا هست؟ میفرماید قالوا بلی. اصحاب یاران گفتن بلی یا رسول الله، این چه ثوابیه که این همه فضیلت دارد؟ حضرت میفرماید صلاح ذات البین، اصلاح کردن، آشتی دادن، اصلاح و وجود آوردن بین دو تا انسان مؤمن. در اینجا دو نکته را لازم به عرض می‌دارم که مربوط می‌شود به دو طرف مؤمن و دو انسان مؤمنی که با هم قهرن. یک مسئله که خیلی مهمه، گاهی بعضی انسان‌ها لجاجت میکنن، گاهی بعضی انسان‌ها تسلیم نمی‌شوند. اونطوری که حضرات معصومین علیهم السلام سفارش میکنن، میفرماید باید با صلح تن بدی. وقتی میآید وساطت میکنن، وقتی میآیند به خاطر تو وقت میگذارد، باید به صلح احترام بگذاری، باید به انسان‌هایی که میآید به خاطر تو وقت میگذاره احترام بگذاری. میفرماید و جزاء السیئة سیئة مثلها فمن عفا واصلح فاجره علی الله. اینی که میایی به خاطر خدا گذشت میکنی، به خاطر انسان‌های مؤمن گذشت میکنی، به خاطر ایجاد صلح و صفا در منزل و در خانه و در محل گذشت میکنی. میفرماید خدا به تو اجر میدهد، اجر پیش خدا هست. میفرماید که نه، شما وقتی گذشت میکنی اینطور نیست که اجری متوجه تو نباشه، ثوابی به این میرسه. مسئله دوم گذشت هست. گذشت
انسانی که وقتی با انسان مؤمنی رابطه‌اش برفی می شود و مناسبات خراب می شود، باید گذشت را فراموش نکند. حالا اگر ما می‌خواهیم روایاتی که مربوط به گذشت هست و عفو هست این را اشاره کنم، وقت اجازه نمی‌دهد. در ادامه اصلاح ذات البین روایاتی که از حضرات معصومین علیهم السلام اشاره شده با تأکید بر ایجاد محبت میان مؤمنان خیلی فراوان است و خیلی زیاد است. در قرآن آیه‌ای داریم که نقل شده از ابن عباس، نقل شده میگه وقتی آخر عمر پیامبر شد فرماید اصحاب یاران بین خودشان جلسه کردن، گفتن پیامبر اومد، مدینه‌ای که غرقی در بدبختی‌ها بود، غرقی در فقر بود، غرقی در نفاق بود، غرقی در بیعت‌ها بود، تبدیل کرد به مدینه فاضله به صلح و صفا و امنیت. باید بریم خدمت پیامبر اکرم بگوییم که یا رسول الله اجر رسالت تو چیه؟ چی کاری برای تو میکنیم که لااقل از خجالت شما بیرون بشویم؟ کاری ما به شما کرده باشیم به تعبیر فرماید آیه نازل شد، بفرماید قل لا اسألكم علیه اجرا الا المودة فی القربى، چیزی نمیخواهیم مگر محبت، اون هم محبت اهل بیت علیهم السلام. در روایت دیگری میفرماید محبت بهترین عمل بعد از ایمان هست که انسانهای مؤمن را به خاطر خدا دوست داشته باشه و به خاطر خدا احترام بگذاره و به خاطر خدا از توصیه‌های اونها بگذره. روایتی آمده است میفرماید از وجود مبارک رسول مکرم اسلام نقل شده است، میفرماید افضل الاعمال بعد الایمان بالله التودد الی الناس، بعد از ایمان به خدا بالاترین عمل و با ارزشترین عمل این است که انسان‌های مؤمن را دوست داشته باشه، به اونها احترام بگذاره و اصلاح ذات البین به وجود بیاد. در روایت دیگری آمده است می‌فرماید اول العقل التودد، بخش اول عقل و مهمترین محور عقل محبت و دوستی هست. وقتی ما بیاییم زندگانی پیامبر رحمت الله العالمین را مطالعه می‌کنیم می‌بینیم وجود نازنین پیامبر رحمت الله العالمین همیشه با روش دوستی و محبت شعائر دینی را توسعه میداد و برنامه‌های اسلامی را با روش‌های مختلف پیگیری می‌کرد و تطبیق می‌کرد. مهمترین روش‌ها که پیامبر رحمت الله العالمین پیگیری می‌کرد و برای ایجاد محبت در میان انسان‌ها استفاده می‌کرد به 3 مورد خلاصه می‌شود. مسئله اول اصلاح اندیشه‌ها هست. اندیشه‌ها را باید تغییر داد، باید گوشزد کرد، باید برادر مؤمن را فهمان که اصلاح ذات البین چقدر مهمه. باید پیامدهای دشمنی و برادر مؤمن بیان کرد، مخلصانه بیان کرد. تو که بیایی اصلاح ذات البین بکنی باید فکر طرف اول روش کار بکنی و او را قانع بسازی تا اینکه بیایه به حرف تو گوش بدی و عمل بکنه. طرز فکر امروز در مجامع فکری حرف اول را هم ایده‌ها و نظریات و تئوری‌ها میزنه. ما نمیتوانیم تنها با حرف کسی را متقاعد بکنیم. باید مسائل علمی مطرح بشود، باید تفکر و اندیشه مطرح بشود تا اینکه طرف متقاعد بشه. روش دوم اصلاح القاها و روابط اجتماعی. گاهی ما وظیفه داریم میان القاها و نهادها و نهرها بیاییم کار بکنیم، همسویی به وجود بیاوریم، میان مساجد، میان تجمعات، میان نهادهای فکری و همسو بیاییم ایجاد محبت بکنیم. حضرت پیامبر رحمت الله العالمین با این روش کار کرد و تمام قبیله ها را یکجا کرد تا اینکه حکومت اسلامی را بنا نهاد و برقرار ساخت. با این روش حضرت پیامبر رحمت الله العالمین با تکیه بر 2 محور حکومت اسلامی را بنا نهاد و با ایجاد محبت و اصلاح ذات البین پیش رفت. یک روشی که خیلی پیامبر روش تاکید کرده مسئله برادری و حکومت هست. این حدیث شما حتما شنیدید که می‌فرماید المؤمن اخو المؤمن. من به خدا گفت که من نیمی از عمر را گریه کردم. چرا گریه کردی؟ گفت
گرفته اما دکان من نسوخته. خدا رو شکر کردم، گفتم الحمدلله که دکان من نسوخت. یک وقت متوجه شدم که چیکار کردم. ای انسان، ای مومن، تو با ضرر برادر مومنت خوشحال شدی. درسته تو ضرر نکردی اما با ضرر برادر مومنت ناراحت نشدی. من نیمی از اون به گریه کردم، اظهار ندامت کردم بابت این فکر. المؤمن اخو المؤمن. پیامبر رحمت صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرماید تأخوا فی الله، به خاطر خدا برادری کنید، به خاطر خدا دوستی کنید و به خاطر خدا محبت کنید. در قرآن نیز می‌فرماید انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم. با این روش‌ها پیامبر رحمت للعالمین آمد ایجاد محبت کرد و اصلاح ذات البین کرد. روش دوم پیامبر رحمت للعالمین محبت ایمانیه. در تمام دنیا، در تمام مجامع امروزی 3 نقطه قوت برای بشر بیشتر وجود نداره. 3 نقطه قوت. اول نقطه قوت علمه. علم اگر موجود در عالم نبود، زندگانی در بین آدم نبود. علم. نقطه دوم اقتصاده. شنیدید طلبه جوان خیلی زیبا اونهایی تشریف داشتن شنیدن، مهمه. و مسئله که از همه مهم ایمان، ایدئولوژیه. ایدئولوژی، باور، ایمان، اعتقاد بالاترین پیوندی هست که تمام دنیا اگر دست به دست هم بدهند نمیتواند این پیوند بشکناند. و این عمیق‌ترین پیونده ایمان. و این بالاترین نقطه وصل هست. روایتی را عرض کنم و در خطبه اول به همین میزان بسنده بکنم. روایتی هست می‌فرماید مثل المؤمنین فی توادهم و تراحمهم و تقاطعهم کمثل الجسد. می‌فرماید مؤمنان در رفتار خودشان، در محبت خودشان، در ترحم خودشان، در عاطفه خودشان، ویژگی‌های مؤمنان را بیان می‌کند. می‌فرماید مثل جسد واحد است، مثل یک جسدند. می‌فرماید اذا اشتکا منه عضوا تداعی له سائر الجسد. وقتی یک بخشی از عضو به درد می‌آید، می‌فرماید دیگری از بخش‌های این عضو نیز متأثر می‌شود. و این فرمایش پیامبر رحمت للعالمین هست. اینجاست که اصلاح ذات البین با عنوان مهمترین مسئله در اینجا وجود دارد و این بخش نیاز به فرصت بیشتر دارد. من خطبه دوم را با فرمایش بزرگوار حضرت سید الساجدین حضرت امام زین العابدین علیه السلام به پایان ببرم که بارها و بارها برای اصلاح ذات البین سفارشات کرد و بارها و بارها برای تشدد امت اسلامی گریه کرد و برای پراکندگی مؤمنان اشک ریخت. شما حتما کتاب ارزشمند صحیفه سجادیه را شنیدید و خیلی‌ها حتما این کتاب ارزشمند را مطالعه کردند. حضرت امام سجاد علیه السلام در دعایی از دعاهای که در این کتاب از وجود مبارک ایشان نقل شده می‌فرماید اللهم صل علی محمد و آله. بعد از اینکه به پیامبر و آل پیامبر درود می‌فرستد دعا می‌کند خدایا بحلنی به حلیت الصالحین. خدایا جامعه صلاح، جامعه محبت، جامعه انسان دوستی، جامعه خیر را به من می‌پوشان. و بعد می‌فرماید و البسنی زینت المتقین. خدایا لباس تقوا را به من می‌پوشان. اونهایی که با تقوا هستند آنها بهترین لباس را دارند که لباس تقوا هست. اینها از میکروب‌ها، از آلودگی‌ها، از آلودگی‌های روحی اینها در امانند، اینها محفوظند. بالاترین لباس و ارزشمندترین لباس همین لباس تقوا است. و بسط العدل. می‌فرماید خدایا مرحمتی بکن تا اینکه من عدل خدا را گسترش بدهم. و بعد می‌فرماید و کظم الغیظ، خشم خودم به فرو ببرم. بسیاری از جاها که اصلاح ذات البین به وجود نمی‌آید، بسیاری از جاها که مؤمنان از همدیگر خفه می‌شوند، بسیاری از جاها که مؤمنان همسویی ندارند،
همین جایی که کسب الغیث به وجود نمی آید، همین جا هست که مؤمنان به این بخش عمل نمی کنند و اطفاء النائره. خدایا به من توفیق بده تا اون آتشی که موجب خشم من می شود و اون آتشی که مؤمنان به در میان هم می اندازند اون آتش را خاموش بکنم. اون شاعر خیلی زیبا هست، می‌فرماید وقت خشم و وقت شهوت مرد کو، طالبی مردی چنینم کو بگو. خیلی وقتها انسان‌های واقعی و مردان واقعی در اینجاها پیروز هستند. و بعد می‌فرماید و ذم اهل الفرقه. خدای به من توفیق بده که من انسان‌هایی که از جمع مؤمنان پراکنده می‌شوند، دور می‌شوند، آنها را جمع کنم و در میان مؤمنان یک جا بسازم. و بعد در آخر می‌فرماید و اصلاح ذات البین. خیلی فضیلت داره اصلاح ذات البین. حضرت امام سجاد علیه السلام دعا میکنه خدایا به من توفیق عنایت بفرما تا این که میان دو برادر مؤمن آشتی بکنم و اصلاح ذات البین بکنم. خدا انشاءالله دلها رو مملوی از محبت و ارادت قرار بدهد. خدا انشاءالله قلب‌های مؤمنان را به هم نزدیک بسازد. خدا به عظمت مؤمنان دلسوز آرامش و رفاه و سعادت در جامعه ما و در مملکت ما برقرار بگرداند. بسم الله الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. الحمد لله رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأولين أشرف السفراء المقربين مولانا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وآله طيبين الطاهرين المعصومين سيما ابن عمه أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وفاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين وعلى الحسن والحسين سيدا وشباب أهل الجنة وعلى علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة القائم المنتظر روح وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. اللهم عجل لمليك الفرج وارزقنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيره. در خطبه دوم خودم و شما مهمانان خوب خداوند را در این ظهر جمعه متبرکه و رعایت تقوای الهی و پروابیش نمودن سفارش میکنم. اون تقوایی که قرآن میفرماید و تزودوا فإن خیر الزاد تقوا، میفرماید بیافزایید. خیلی ها دنبال اینن که به علمشون افزوده شود، خیلی ها دنبال اینن که به مالشون افزوده شود، خیلی ها دنبال اینن که به جایگاه و مقام معنوی و یا دنیویشون افزوده شود. اما قرآن میفرماید تزودوا، بیافزایید، دنبال افزایش و کسب باشید، اما بهترین افزودن این است که به تقوایتان بیافزایید و به تقوایتان توجه کنید. میفرماید و تزودوا فإن خیر الزاد التقوا. و این بالاترین سعادت و بالاترین ارزش و بالاترین کمال انسانی هست. مسائل مختلفی نیاز هست که مطرح بشود با توجه به اینکه سرور عزیزمان امام جمعه محبوب شهرمان در مسافرت هستند. توصیه بر این شده که مسئله‌ای که مهم است و مسئله‌ای که برای آینده مؤمنان سرنوشت ساز هست و مسئله‌ای که باید در زندگانی و در برنامه‌های خانواده‌ها و مؤمنان و جوامع توجه بشود بهش پرداخته بشود. اون مسئله که ربط پیدا می‌کند با آغاز سال جدیدی 1404 هجری شمسی که طبیعتاً برنامه‌های جدیدی را پیش روی ما قرار می‌دهد. حالا بهار خودش پیامی دارد.
و ما این پیام را می‌دهد که وقتی زمین نو می‌شود، درخت‌ها جامعه جدید به تن می‌کند، تغییر می‌کند. ای انسان، تو هم بیا دوباره بیدار شو، دوباره تغییر بکن، دوباره تصمیم بگیر، دوباره مسیرت را مشخص کن. چون که شاعر میگوید امیرت مشخص، امیرت مشخص، مسیرت مشخص مکن، دل بزن دل بدن، یا تصمیمت را بگیر. این پیام بهار و پیام رستاخیز عظیم طبیعت برای همه بشریت هست. اما یک برنامه‌هایی را طبق برنامه‌های حکومت خودمان در افغانستان عزیز داریم که برنامه‌های تعلیمی و برنامه‌های اداری هست و مسئله‌ای که خیلی اهمیت دارد و مرتبط هست با سال جدید و آغاز سال، مسئله تعلیم و تربیت فرزندان هست. ببینید شما گاهی از یک مسیر راه می‌روید، یک مقدار پول شما از جیبتان می‌افته و یا جای فراموش می‌شود، خیلی با عجله برمیگردید و یا اقدام می‌کنید که این پول را از دست ندید. خب ما انسان‌ها همیشه اون چیزهایی که می‌بینیم بیشتر بهش اهمیت می‌دیم. گاهی یک انسان یک ثروتی داره، یک ارزش‌ها و اعتباراتی داره، خیلی برایش مهم است، اما یک ارزش‌هایی داریم، یک ثروت‌هایی داریم و یک ارزش‌های مادی داریم و معنوی داریم که در خانه‌های ما هست و اون فرزندان نونهال ما هست و اون فرزندان ما هست که با آغاز سال جدید تعلیمی میروند، راهی مکاتب میشوند، راهی برنامه‌های آموزشی میشوند. اگر در این قسمت غفلت بشود، یقیناً ضررش کمتر از این نیست که ما یک وجه نقدیمان را از دست بدهیم. ما توجه نمی‌کنیم، ضررش بالاتر از این است. گذشته از این مسئله، آینده جامعه با همین مکاتب و با همین تعلیم و تربیت و با همین آموزش‌ها رقم می‌خورد. من خلاصه عرض کنم در رابطه با تعلیم و تربیت و باعث زیاده فیلسوار عرض می‌کنم در رابطه با تعلیم و تربیت 3 محور و 3 عامل نقش اساسی و کلیدی دارد. مسئله اول مسئله وراثت است. وراثت، همین علما تاکید کردن پدر خوب، مادر خوب، فرزند خوب تحویل جامعه می‌دهد. اونی که پدر بزرگش آدم شریفی بوده، آدم علم دوستی بوده، آدم با انصافی بوده، یقینا روی نواسه و نواسه‌هایش تاثیر می‌گذارد. قرآن می‌فرماید والبلد الطیب یخرج نباته بإذن ربه والذی خبث لا یخرج الا نکدا. می‌فرماید زمین پاک میوه خوب تحویل می‌دهد، زرع خوب تحویل می‌دهد. اگر شما بروید در یک شوره‌زار درختی را کاشت کنید، یقینا اولا سبز می‌شود و اگر سبز هم می‌شود میوه‌های مرغوب یقینا محصول نخواهد. مسئله وراثت. و همین دلیل حضرات معصوم می‌فرماید با اون دخترانی که در خانواده‌هایی که تربیت کامل نداشتند، حلال و حرامشان فرق نمی‌شدند، با آنها ازدواج نکنید. خزاء الدمن تعبیر شده در فرمایشات حضرات معصوم. اولین مسئله وراثت هست و دومین مسئله برای تربیت مسئله خانواده هست که اشاره کردم. خیلی مسئله خانواده در این مرحله نقش اساسی و نقش کلیدی دارد و اگر خانواده در این قسمت توجه نکند و اگر مادر توجه نکند، یقینا ممکن بسیاری از برنامه‌های دیگر جایگاه خودش را پیدا نکند. می‌دانید در آموزه‌های دینی ما یک احترام متفاوت به مادر قائل شده. در هیچ دینی، در هیچ آیینی با اون میزان که در اسلام به مقام مادر احترام گذاشته شده و اون میزانی که در اسلام احترام گذاشته شده در هیچ دینی احترام گذاشته نشده. چرا؟ و پدر هم همینطور. شما در کتاب‌های احکام حتما بخوانید، نوشته است می‌فرماید اگر کسی فرزندی در حال نماز هست، نماز مستحبی می‌خواند، داخل خانه است، پدر و مادر بیرون خانه است، صدا می‌زند همین علی زهرا، فرماید که تکلیف این کسی که نماز می‌خواند و پدرش و مادرش صدا می‌کنند چیه؟ مراجع نظام تقلید نمیشه می‌کنند. می‌فرماید که وقتی پدر صدا می‌زنه میگه نمازت تمام کن، بعد جواب پدر رو بدی. اما وقتی مادر صدا می‌زنه میگه انتظار نمون مادر، نماز رو بشکن، نماز مستحبی رو عرض می‌کنم.
نماز واجب نه، نماز مستحبه، نماز مستحبه خیلی احترام داره، نماز احترام داره، بالاترین عبادت نمازه. فعلا نماز رو بشکن، جواب مادر رو بده. روایات فراوان الجنة تحت اقدام الامهات، به هیچ زیر پای مادران هست. اما مسئولیت مادر به همون میزان سنگین است. و در آغاز سال تعلیمی قرار داریم. به این مسئله اگر توجهی نشود یقینا ضرر می‌کنه. بچه‌های ما، فرزندان ما ممکن سالهای قبلیشان با مشکلات مواجه بوده و این سرمایه‌های ما هست و اینها آینده ما هست و نسل آینده است که آینده جامعه را تغییر می‌دهد. در قرآن کریم آیات متعددی در این زمینه آمده است که فرصت نیست من به این بخش‌ها بپردازم و محور سوم برای تغییر خانواده، برای ترقی خانواده و برای تعلیم و تربیت که محور اساسی خانواده و جامعه هست، محیط هست. محیط چیه؟ محیط اون فضایی که این بچه بزرگ می شود و اون مکتب و آموزشگاهی هست که این بچه اونجا می رود، درس می کند، تعلیم می کند و اون آموزشگاهی که اون بچه فرستاده می شود. مسئولیت به عهده کیه؟ مسئولیت بیش از همه به عهده پدر و مادر هست. مدرسه و مکتب. شاید شعر زیبایی دارد می‌فرماید درس معلم اربوت زمزمه محبتی، جمعه و مکتب آورد طفل گریز خواهی. حالا ممکن مدارس ما یک بخشش با حکومت ربط پیدا می‌کند و حکومت محترم امارت اسلامی ربط پیدا می‌کند در اصل ما که چگونه برای نسل آینده مردم دردمند سرزمین برنامه دارند، چه نوع طرح دارند، چه نوع معلم‌ها را مقرر می‌کنند و چه نوع انسان‌ها را به خدمت می‌گیرند. این یک بخشه که امیدوار هستیم کاستی‌هایی که در این زمینه وجود داره مرتفع بشن. امیدوار هستیم در ساله امنیتی که به وجود آمده به این خدای عظیمی که سالهای سال نسل جوان و نسل جدید جامعه از یک دور مانده و بابتش رنگ کشیده برطرف بشود. زمینه علم، زمینه کسب فضائل و صورت رایگان و به صورت معیاری فراهم بشود. اما یک بخش رد پیدا می‌کند به خانواده‌های محترم و پدران و به مادران که در این قسمت توجه کافی مبذول بدارند. در حوزه‌های دینی اونقدر سفارش شده است که می‌فرماید وقتی پدری فرزند خودش را می‌بوسد برای او حسنه در نظر گرفته می‌شود. و همون میزان وقتی مادری فرزندی تحویل جامعه می‌دهد برای هر زحمتی که می‌کشد، هر حرکتی که برای فرزند انجام می‌دهد با او حسنه ثبت می‌شود. اما خداوند همه اعمال و مقابل‌ها رو با مزد می‌دهد، با زحمت می‌دهد. و همون میزان مسئولیت مادر مهم است و همون میزان مسئولیت پدر مهم است. بنابراین سه محور درباره تعلیم و تربیت مطرح است. اول مسئله وراثت هست، دوم مسئله خانواده هست که خانواده چطور باشه، مادر چطور از درس و بحث فرزند مواظبت بکنه و پدر در قسمت برنامه‌های آموزشی فرزند چگونه دقت داشته باشه. و مسئله سوم، محور سوم محیط هست. گاهی بعضی از محیط‌ها خارج از کنترل هست. پدر نمی‌تونه نقشی داشته باشه، اما باید ببینه که فرزندش به کجا می‌رود و کجا درس می‌خواند و چه نوع برنامه. امیدوار هستیم که سال جدید، سال آرامش، سال صلح، سال شکوفایی و رونق برای نسل جدید ما و برای تعلیم و تربیت، آموزش و پرورش و برای خانواده‌ها و مردم رنگیده این سرزمین باشد. امیدوار هستیم در سایه عنایات اهل بیت علیهم السلام رونق و عافیت و سلامتی در جوامع اسلامی برقرار باشد. امیدوار هستیم مظلومان عالم از زیر ظلم و از زیر چکمه‌های قلدران جهان در سال پیش رو نجات پیدا بکنند. بسم الله الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو